Ciao amici, benvenuti al Facile come italiano. سلام دوستان، خوش اومدید به ساده مانند ایتالیایی. من رضا هستم. امروز رفع اشکال داریم. خب نمیدونم متوجه شدید یا نه، ولی یه مدتی بود میخواستم یک لایو برم که حالا متاسفانه با مشکلات نرم‌افزاری روبرو میشدم که نشد. در نهایت گفتم که میام جلسه رفع اشکال به صورت یک ویدیو لحاظ میکنم و ارائه میدم، حالا حداقل شما یک سودی ببرید. و ویدئوی رفع اشکال امروزمون راجع به یکی از سوالایی هست که خودتون پرسیده بودید توی بحث فعل‌های امر. یکی از دوستان پرسیده بود، حالا اسم نمیبرم شاید خوشش نیاد، گفته بودن که خیلی عالی ممنون، یکمی زیادتر توضیح بدی. میشه یکمی زیادتر توضیح بدی؟ چون این امر بود، درباره دستور، خواهش، توصیه و سرزنش بگید، زیاد خوشحال میشم. بازم زحمت میشه. نه بابا زحمت چی، وظیفه است. اصلا من عشق میکنم چند نفر دیگه میتونن از اطلاعات من استفاده ببرن. خیلی سوال قشنگی بود، عمیق با جزئیات خوب. خب ببینید، امر، بله کامل توضیح دادیم. امر و دستور که اول کار یکی هم گفته بودین، دستور و امر یکی هم. دستور میدیم به یک فرد، امر میکنیم به یک فرد، جفتش یکیه. وای ا کازا، برو خونه. وادا کازا، بروید به خانه. تمام حالاتش رو توضیح دادیم، فکر نمی کنم چیزی بمونه. اگه مثال میخواهید بگید، یک ویدیو برای مثال میذارم. و بعدش گفتین خواهش. بله، برای خواهش دو تا روش کلی هستش که خب یکیشو نمیتونم بگم. یکیش مرتبط با بخش کاندیشنال هست، فعل های کاندیشنال که صرف خودشون رو دارن. فعلا نمیخوام واردشون بشم، تا 4 روز تا 6 روز دیگه حد اکثر ویدئوی افعال کاندیشنال رو هم براتون آپلود میکنم. خب برای خواهش گفتیم یک راهش رو نمیتونیم بگیم، ولی راه دوم که میتونم بگم. راه دومش خیلی راحته، فقط میایید از اصطلاح پر فاوره یا پر پیاچره توی جملتون استفاده میکنید. پر فاوره و پر پیاچره جفتشون معنی لطفا میدن توی فارسی. پرفاوره بیشتر معنی لطفا، مثلا پرپیاچره رو میتونیم بگیم بمهر، اصطلاح مورد علاقه خودم تو فارسی، بمهر. خب برای مثلا خوشایند شدن این کار رو انجام بده، پرپیاچره. حالا مثلا شما توی امر یا دستور میگید یه چیزی تو مایای وینی کنمه، با من بیا. خب حالا همونو من میتونم بگم پر پیاچره بیانی کنمه، لطفا با من بیا. پر فاوره بیانی کنمه، لطفا با من بیا. به همین راحتی مؤدبانش بخوام بکنم، پر فاوره ونگا کنمه، لطفا با من بیایید. پر فاوره ونگا کنمه. خب یا مثلا نون کپیاره ای میای کمپیتی، نون کپیاره ای میای کمپیتی، مشقای منو کپی نکن. امر، مشقای من رو کپی نکن. حالا پر فاوره نون کپیاری میای کمپیتی، لطفا مشقای منو کپی نکن. خب یا میتونیم بذاریم آخر جمله، نون کپیاری میای کمپیتی پر فاوره، لطفا مشقای منو کپی نکن. خب این از خواهش. بعدی گفتین توصیه. خب توصیه تو زمان فارسی خودمون یک حالتی که اکثرا تو مضارع، خارج از مضارع ندیدم من، که میایم یک حق انتخاب میدیم به یک فرد. خب امر نیست، میایم حق انتخاب میدیم به فرد. بهتر فلان کارو انجام بدی، بهتر فلان جا بری. خب مثلا من میگم مثلا این کارم میشه انجام داد، داریم حق انتخاب میدیم به یک فرد. حالا تو زبان ایتالیایی بازم دو راه کلی براش داریم. یک راهش استفاده از فعل پوتره هست. پوتره به معنای توانستن، یکی از فعلهای مودال هست، یکی از وربی مودالیا یا همون مودال ورب ها هست که قبلا راجبش صحبت کردیم، چیز قشنگ و خوبی و پرکاربردیه. پوتره شما به راحتی از همین استفاده میکنید و یک توصیه انجام میدید. مثلا پوی اندار دا تو نونا، پوی انداره، میتونی بری، دا تو نونا، پیش مادر بزرگت. پوی انداره دا تو نونا، نگی چرا دا. خب
چرا یک پرپوزیشن دیگه نمیذاریم، چرا یک حرف اضافه دیگه نمیذاریم. برای اشخاص ده میاد، بعدا توی جلسه حروف اضافه که راجع به ده میسازم بهتون میگم. پوینداره داتو نونا، میتونی بری پیش مادر بزرگت، یک حق انتخاب، یک توصیه قشنگ و خوب. میتونیم سوم شخص ببریم، به کار ببریم. پو ونیره کن مه، میتونه با من بیاد، حق انتخابه، میتونه با من بیاد. پو ونیره کن مه. خب نمیرم. حالا برای توصیه کردن یک راه دیگه ما داریم، استفاده از اصطلاح کنوینه. خیلی خودم دوستش دارم، اصطلاح باحالیه. کنوینه از یک فعل میاد در اصل، ولی خب من ندیدم حالت دیگه فعلش استفاده بشه، من فقط دیدم حالت سوم شخص این فعل استفاده میشه. کنوینه به معنای بهتر است. خب بهتر است. و دو تا نکته داره که بر رعایت کنید وقتی از کنوینه استفاده میکنید. یکیش اینه که وقتی از کنوینه استفاده میکنید، قبلش باید ضمیر مفعولی بیاد، ضمیر مفعولی غیر مستقیم. یک کادر باز کنیم، ضمیر مفعولی غیر مستقیم الگوشون چی بود؟ بود می تی یی ل برای مذکر و مؤنث سوم شخص، یی ل چی وی لورو. ضمیر راحت. یک نکته دیگه اینه که فعل بعد از کنوینه تو حالت مصدری میاد. خب فعل بعدش تو حالت مصدری. بریم مثال ببینیم. مثلا میگم ti conviene cambiarti i tuoi occhiali. vi conviene cambiarti i tuoi occhiali. خب خب ti conviene بهتر است برای تو. cambiarti cambiare قبلا راجبش حرف زدیم دیگه، به معنی عوض کردن هستش. وقتی ضمیر میچسبونیم بهش cambiarti به معنای عوض کردن لباس یا پوشیدنی ها معنی میده. خب پس من میگم کمبیارتی ای توی اوکیالی، یعنی اینکه بهتر است عینک تو عوض کنی. خب ای توی اوکیالی، اوکیالی جمع هست، درست مثل توی انگلیسی که میگیم glasses، خب برای عینک، اینم جمع توی ایتالیایی، ای توی اوکیالی. پس تی کنوینه کمبیارتی ای توی اوکیالی، بهتره عینکت رو عوض کنی. خب پس این یه دونه چیز اضافه هم باشد گرفتین دیگه، کامبیار فعل عوض کردن، چنج کردن. وقتی میخوایم راجع به پوشیدنی ها حرف بزنیم، میایم یک ضمیر بهش میچسبونیم. خب میو کامبیاتو، می سونو کامبیاتو، خب عوض کردم پیرهنمو یا کلن لباس هم عوض کرد. حالا گفتیم تی کنوینه کمبیارتی توی اوکیالی، میتونیم مؤدبانش کنیم. چه جوری؟ سوم شخص مؤنث. یادتونه دیگه گفتم وقتی میخوایم یک جمله رو مؤدبانه کنیم، به جای اینکه بیایم اون فرد رو با تو خطاب کنیم، میایم با لی خطابش میکنیم، با سوم شخص مؤنث خطابش میکنیم. خب روش ایتالیایی است. پس میتونیم بگیم لی کنوینه، le conviene venire con noi. le conviene، می توانید یا مثلا بهتر است برای شما، venire con noi، بهتر است برای شما که با ما بیایید. مؤدبانش. بسلام. و در آخر گفتن سرزنش. خب سرزنش یه جوری میشه گفت همون توصیه هستش، فقط تو زمان گذشته اتفاق میفته، یعنی جملمون تو زمان گذشته بیان میشه. بهتر بود این کار رو انجام میدادی، یا اصلا باید این کار رو میکردی. خب توی زبان ایتالیایی میتونیم از فعل پوتره استفاده کنیم تا اینو بیان کنیم، میتونیم از فعل دوبره هم استفاده کنیم. پوتره خب یکم مثلا حالت آرامتری داره، یکم حالت مهربانتری داره. دوبره یکم پرخاشگرانه تره، یکم ممکنه طرف رو آزرده کنه، مثلا اگه خیلی به شما نزدیک نباشه، حتی اگه نزدیک باشه هم بازم ممکنه طرف رو آزرده کنه. از دوبره استفاده میکنیم. گفتیم دوبره به معنای باید هست، یک فعل هست. گفتیم باید تو زبان ایتالیایی یک فعل، که مثلا میتونیم بگیم دووی چی بگم، مخالم که همین میکنه
Dovevi cucinare la pasta con miele, masala di zalek. Dovevi cucinare, boiad, mi porti la pasta con miele. Postoro ba asal, bad postoro ba asal mi porti. یک مثال علکی یادم. خب پس با دوره فقط بدونید که اینجوری انجامش میتونید بدید. سعی کنید فقط زیاد انجامش ندید، چون یکم ممکن طرف آزرده خاطر بکنه باید این کار رو انجام میدادی. خب یکم ممکنه رویه طرف رو بشکنه. این فقط حالتشه، فقط باشه که از ایمپرفکتو با استفاده کنید، چون که سرزنش وقتی اتفاق میفته که یک کاری انجام داده شده، نتایجش الان داره دیده میشه. خب پس یعنی یک کاری که انجام شده داده شده هنوز ادامه داره. خب اصلا چرا اسم ایمپرفکتو رو گذاشتن ایمپرفکتو؟ چرا اسمش رو گذاشتن ناقص، ناکامل؟ به خاطر اینکه یک کاری انجام میشه و کامل نمیشه، اینم هنوز کامل نشده کارش. برای همین میایم از ایمپرفکتو استفاده میکنیم برای سرزنش کردن. دوبره یک رایشه، یک رایش هم پوتره هست، فقط توی حالت ایمپرفکتو میذاریمش. میگفتیم مثلا توی حالت توصیه، پوای مثلا ونیره کنمه، میتونی با من بیای؟ خب پوای ونیره کنمه، میتونی با من بیای؟ حالا میتونم مثلا بگم پوتهوی ونیره کنمه، میتونستی با من بیای؟ خب یک حالت سرزنش ماننده، میتونستی با من بیای ولی دیگه نیومدی، تمام، پوتهوی ونیره کنمه. خب به همین راحتی بیان میشه. سوالی چیزی تو کامنت های این ویدیو در خدمتم، قدمتون روی چشم. تو خوبه اینو بگیم برای بخش کامنت ها، نمیدونم قدمتون به بخش کامنت ها روی چشم ما در بازه یه چیز توی مایه. لایکتون نره و سابسکرایب کنید اگه این ویدیو تونست مشکلاتتون رو حل کنه و هنوز سابسکرایب هم نیستید، که وای به من هنوز سابسکرایب نیستید. تا 2 روز دیگه به خدای بزرگ میسپارمتون. چاو.